در همین مورد بیشتر صحبت میکنم با مهمان من آقای احمدشاه عثمان، آمر تصدیق تخمهای بذری ریاست زراعت کندوز که از طریق خط اسکایپ با ما وصل شدن. آقای عثمان سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. در ابتدا از تفاوتهایی که میان تخمهای اصلاح شده و اصلاح نشده وجود داره بیشتر بگوین. الله الرحمن الرحیم، سلام بر شما و همکاران عزیزتان. تشکر. حال بسیار خوب است. ما خصوصیات تخمای بذری را اگر برتان بیان بکنم، خصوصیات داره که نظر به تخمای محلی و تفکیک میشه. خواصش متعدد است، از قبیل تخمای اصلاح شده که در مقابل امراض آفات مقاوم است، حاصل بسیار بلند داره، که نظر به تخمای محلی ای حاصلشان بیشتر است، در مقابل امراض آفات مقاوم است و همچنان در مقابل لاجینگ یا چپه شدن که در اثر وزش باد و وزش بارندگی شدید چپه میشه، و در مقابل از این هم اصلاح شده که از مقاوم است. این تخم های اصلاح شده از کجا میشن؟ در داخل کشور وجود دارن که به دست میآیند یا نه از بیرون کشور وارد افغانستان میشه؟ خوشبختانه تخم اصلاح شده در داخل افغانستان تولید میشه، که ما روی سه صنف تخم کار میکنیم، که عبارت از تخم بریدر یا مادری است که از او تخم فاوندیشن یا تخم بنیادی به دست میاره، بعد از او از صنف بنیادی تو صنف سرتیفاید سید یا تخمای تصدیق شده وجود میاد، که این سایکلش از تحقیقات شروع میشه، از فرمای تحقیقات بریدر تولید میکنه که بعدا به شرکت های خصوصی و همچنان تصدی های تولید تخمای بذری میتا که اونا صنف بنیادیش تولید میکنن، بعد از این صنف بنیادی توزیع میشه به دیاقین قراردادی شرکت های تولید تخمای بذری و همچنان تصدی که از این صنف تصدیق شده تولید میشه. این تمام تخمای اصلاح شده در داخل افغانستان تولید میشه. بله، فراورده هایی که از تخم های اصلاح شده به دست می آید چند درصد افزایش را نسبت به تخم های اصلاح نشده نشان می ده؟ تخم های اصلاح شده که تولید میشه در افغانستان تقریبا رشدی که دارن نظر به تخم های غیر اصلاح شده یا تخم های محلی تقریبا در این سال 65-70% رشد ما میبینیم. در سال قبل ما 15,000 تن در این زون شمال شرق تولید داشتیم و خوشبختانه در سال جاری تقریبا پلان ما 25,000 متریک تن است، که تقریبا 50% تخم تمام افغانستان تخم اصلاح شده را از این زون ما تمویل میکنیم انشاءالله. قیمت تخم های اصلاح شده با تخم های بذری اصلاح نشده چقدر تفاوت داره و دسترسی کشاورزان و دهاقین به تخم های اصلاح شده چقدر باز است؟ طبعا بالای تخم های اصلاح شده یک اندازه مصارف میآید و نظر به تخم های که غیر اصلاح شده است، تخم های محلی است، قیمتش یک اندازه بالاتر است. تا چند درصد آقای عثمان؟ تقریبا 35-40% قیمتش فرق میکنه، ولی تخمایی که توزیع میشه ما تولید میکنیم، میره دفتر محترم FAO میگیره و بالای دیاقین رایگان در اختیار دیاقین قرار میده و همراهش کود کیمیاوی سفید و کود کیمیاوی سیاه هم توزیع میکنه و بعد اساس دیاقین به صورت رایگان قرار میگیره. امین، تخمه های اصلاح شده و کود کیمیاوی که به طور رایگان به دسترس دهاقین قرار میگیره، آیا شرط و شرایط هم داره که به کدام دهقان برسه و به کیها نرسه یا نه در عموم از برای همه توزیع میشه؟ بله، شرایطش همی است که وقت سروی میشه به دهقانی که انتخاب میشه و باید زمین داشته باشه و این تخمه را در بازار به فروش نرسانه، این تعهد همراهش صورت میگیره که 100% باید تخمه را بذر بکنه و از این نتیجه خوبتر بگیره، و ما به تمام دهقین اطمینان را میتیم که تخمه های بذری که برشان توزیع میشه و کود کیمیاوی که توزیع میشه ای را نادیده نگیره. این تخمایی است که سالها روی از این تحقیق میشه، مصارف بسیار زیاد
اثر صورت میگیره و ما اطمینان داریم که و به این خوشبین هستیم که دیاتین کشور ایره بازر بکنه و از این نتیجه بهتر بگیره تا ای که بتانه در وضع اقتصادی خود خانواده و همچنان کشور یک تغییرات مثبت وجود بیاره. بله، میدانیم افغانستان یک کشور زراعتی است و از مجرای زراعت مخارج بیشتر خانواده ها و فیصدی بلند اقتصاد افغانستان تامین میشه، اما چی باعث شده که تا حالا کود کیمیاوی و تخم های اصلاح شده در افغانستان به دسترس عموم قرار نگرفته و ظاهرا به خود بسندگی افغانستان در این عرصه نرسیده؟ خب عوامل مختلف داره که نتونسته افغانستان به خودکفایی برسه و عواملش هم عدم مدیریت آب است و بارندگی که صورت میگیره ای بسنده نیست و همچنان کود کیمیاوی که از خارج وارد افغانستان میشه بسیار به قیمت گزاف به داخل کشور قرار میگیره و متاسفانه وقتی حاصل از یا و دسم حاصل دمو زمان مارکت از یا نرخاشان خیلی پایین می باشن که در ابتدای کشت عملیت یک مقدار عملیات زراعتی را بالای زمینشان انجام می ده و کود به قیمت بسیار بلند می خره. وقتی که بازار می کنه حاصل به دست می آره متاسفانه که بازار بسیار پایین می باشن نرخا دمی است که نتانست دیاخین کشور وضع اقتصادیشان خوب شوه و بتانه که با مو خودکفایی برسن. این چالش هایی را که حالا شما یاد کردین برای برچیدنش و اینکه سهولت های برای دهاقین فراهم شود، چقدر تا حالا اقدامات را انجام دادین و دقیقا کدام کارها را کردین؟ یگانه رایش که بتانیم همین چالش ها را رفع کنیم مدیریت آب است که بسیار مهم است. خوشبختانه دمی دو سال پسین با حاکم شدن دولت امارات اسلامی روی مدیریت آب کار شده رئیس انشاءالله چکدما و بندای آبگردان تاسیس میشه. این بسیار مهم است و خوشبختانه کود فابریکایی که قبلا استاد بود و تولید نداشت و حالی میبینیم که فعالیت داره، خصوصا کود فابریکای کود برق مزار شریف که تولید کود داره. این مواردی است که ما خوشبین هستیم که در آینده قیمت کود و همچنان مدیریت آب صورت بگیره، قیمت کود پایین به تا بتانه دیاقین کشور کود به صورت بسیار ارزان و اقتصادی به دست بیاره و همچنان بتانه که همو حاصل را که میگیره مصارف خود پوره بکنه و همچنان یک مقدار پول هم برای زیاد به خاطر اقتصاد خانواده شان پس انداز کنید. بله، کود کیمیاوی را شما در صحبت هایتان یاد کردین که از بیرون کشور وارد افغانستان میشه. چرا کود های کیمیاوی در داخل افغانستان وجود نداره و چقدر نیاز است که توجه صورت بگیره به جای از اینکه وارد شود و در داخل افغانستان ساخته شود و برای کشاورزان توزیع شود؟ خب قبلا برتان گفتم که بعضی فابریکایی بوده که تولید کود داشتن، متاسفانه در طول انقلاب یا نتونستن تولید بکنن و تولیداتشان متوقف بود و خوشبختانه دستمی یک دو سال پسین تولید خود آغاز کرده، ولی متاسفانه این باید سر از این روی از این کار شد تا بتانه یا تولید بکنه که افغانستان و امو دیاقین که ضرورت به کود داره هم مقدار کود تولید بکنه. برای فعلا تولید داره ولی تولیدشان او قدر نیست که بسنده باشه به افغانستان، به می خاطر کود از بیرون کشور وارد میشه تا اینکه امو مقداری که ضرورت است امو مقدار رفع شود و ما خوشبین به ای هستیم که در سالهای آینده بخیر همی فابریکایی که متوقف است یا کلشان فعال شود و مفابریکایی که فعال است بتانه مقدار تولیدشان بیشتر بکنه تا اینکه ما ضرورت نداشته باشیم کودای کیمیاوی را از بیرون از کشور وارد کنیم. بله، فابریکاداران مطمئنا خواستار سهولت هستند تا بیاین کار بکنن و سرمایه گذاری بکنن در داخل افغانستان. چقدر حداقل در امین بخش زراعت و تولید کود کیمیاوی برای فابریکاداران تا حالا کمک و همکاری صورت گرفته، به خواستهایشان رسیدگی شده؟
خب امیدوار هستیم که به خواسته از یا رسیدگی شود و ممکن رسیدگی هم شده و به می خاطر است که سالهای سال امی فابریکا متوقف بوده و این همکاری حکومت بوده و سرمایه گذاره بوده که تانسته فابریکایی که در طول انقلاب از بین رفته، ماشینریش از بین رفته، اما ساختمانشان از بین رفته، اول ترمیم بکنه، ماشینری جدید بیاره و به تولید آغاز بکنه. طبعا یک بودجه بسیار گزاف کار داره، ضرورت داره و از معلوم میشه که اینا فعال است. طبعا روی از سرمایه گذاری شده و خوشبین بایی هستیم که بیشتر از هم بالا از سرمایه گذاری شده تا بتانه که امکود مورد ضرورت افغانستان در داخل افغانستان تولید بکنه. سپاسگزارتان آقای احمدشاه عثمان، آمر تصدیق تخم های بذری ریاست زراعت کندوز، از حضورتان در برنامه و این که فرصت گذاشته. تشکر از شما هم، سلامت باشید. ممنونتان.